دکتر صاحب، شما در انتخابات سال 2009 هم نامزد انتخابات ریاست جمهوری بودین. ای بار استراتژی شما برای بردن در انتخابات چقدر متفاوت است نسبت به دور پیشتر؟ در انتخابات ریاست جمهوری 2009 نتایج انتخابات تقلب تعیین کرد. یکی از مشکلات اساسی بود. در این زمان، از او زمان تا امروز، ما در راستای فعالیت های سیاسی خاموش نشستیم و بیس اپوزیشن همیشه در صحنه بودیم و امتیازات حکومتی را هم قبول نکردیم و در بین مردم کار کردیم. پس شروع مبارزات انتخاباتی که حال ما در نخستین هفتهش قرار داریم بر ما یک مسئله تازه نبود. در این زمان نسل جوان، نسل قشر تحصیل کرده، از زمان تا امروز ده هزار نفر فارغ تحصیل شدن یا به پانتون ها رای یافتن و آگاهی که در بین مردم ایجاد شده ایجاب استراتژی تازه را می کنه با در نظر داشت تجربه گذشته و نواقصی که کمپاین ما در زمان داشت. انشالله این بار آماده تر از پیش وارد کارزار انتخاباتی شدیم. در این زمان ای وعده را هم به مردم دادیم که ای بار انشالله از تقلب جلوگیری میکنیم یا در هر حال و در هر صورت اجازه نمیدیم که سرنوشت انتخابات تقلب رقم بزنه. از جایگاه اپوزیسیون یا ریاست اپوزیسیون حکومت افغانستان و با وجود ازی که به گفته خود شما پیشنهادات هم بر شما شده بود که با حکومت یک جا شوین، بزرگترین اشتباه رئیس جمهور حامد کرزی در اگر به 12 سال رهبریشان نگاه کنین چی است؟ بی‌باوری به مردم، بی‌باوری به ارزش‌هایی که میتونه مردم متحد بسازه و مردم در حمایت از نظام قرار بده. این دو نکته را من از اساسی ترین مشکلات میدانم. هرچه که صورت گرفته در این 12-13 سال، سایه بی‌اعتمادی که نسبت به مردم وجود داشته در اوج مشهود بوده. از جایگاه اپوزیسیون بزرگترین اشتباه خود در چی میبینین؟ شاید ما کمکاری داشتیم. ما از فرصت ها شاید فرصت های بهتر باید استفاده میکردیم. بدون شک انتقادات متوجه ما هم بوده و آنچه را که قابل اصلاح بوده ما میپذیریم. دکتر صاحب، پتیر و حداقل او کلونی که در افغانستان حکومت حتی کردی طالبان و سرسول پروگرام پیل کلی کن ظاهرن در حتی ناکامی دی، تاسی در مقاومت محل که هم در طالبان و سر مخالف لوری که واس او په تیر دول سکلونی که هم مولی دلی دی چی جگره حداقل در حکومت لارخه در طالبان و سر وانه ده، فکر کوي چې د طالبانو سره بالاخره سوله ممکنه ده او که چیرې تاسې مشر واوسئ په کوم شرایطو کې به له طالبانو سره سوله وکړئ؟ امکان د سولې طالبانو سره ډېرې عواملو ته مربوط دي. یو خو دا ده چې هغوی څه غواړي. هغوی غواړي د سولې له لارې دا مسله د مذاکراتو او بس په اساس دا مسله حل کړي، یا غواړي چې جګړې ته ادامه ورکړي په دغه امید چې بیا حکومت لنګ کړي او خپل امارت د حکومت یا د اسلامي جمهوریت پر ځای ټینګ کړي په افغانستان کې. که دوی او یا اکثریت د طالبان په دغه فکر کې واوسیږي، متاسفانه دا سبب د دې ګرځي چې سوله د افغانستان د افغانستان خلکو لاسرسی ونه لري. دوم، بیا د پاکستان سیاست سره ارتباط لري، تلری دي د سولې مسله. دا ډېره اساسي او مهمه مسله ده. د پاکستان دریز د ترهګري ځالې په هکله دننه په پاکستان کې آیا فرق کوي؟ هغوی هم آیا دا نتیجې ته رسیدلي دي چې ترهګري حرکتونه او د ترهګري ځالې شتون دننه د دوی په ملک کې د دوی د امنیت او ثبات ته یو مشکل را پیشوي؟ که دغه نتیجې ته رسیدلی بیا کیدای شي چې د سولې د راوستلو دپاره
صادقانه اقدامات در غوی نتوقع وشی. دا دومه مسئله ده. او دیننه پا افغانستان که او دی افغانستان دی ولسمشر یا دی افغانستان دی دولت وظیفه سده. یو خدا ده چی اکثریت خلق دی افغانستان دی سولی غشتون کدی او با عزت سولی غواری او نغواری چی دی اغوی حقوق دی سولی ترنامه ترپشون لندیشی. دا اصلی مسئله ده. اکثریت دی افغانستان غشتون که دی سولی دی خو خپل حقوق هم یا سل استرابلنی چی پدا تیر دیال سکلونی که لری نغوالی چی در لاسه ورکی دکتر سبیه و وضع عدل تغارم یو تیداد خلق وی چی دی حقوق مسئله نده دی امتیازات خبره ده یو تیداد امتیازات ترسیدلی دی پا تیر دول سکلونی که نغوالی خپل امتیازات ورکی دی وصولی پا بهیر کی ایچ وقت خبر پر دی بندی بنی که چی دی افغانستان اتبا دا حقوق ولری و نلری بلکه دادی چی واکت سنگ و ویشل سی امتیازات سی را منسل سی دی اغی ویش سر کمسی زدی سیاسی دلی پاکل خبری نکم زدی افغانستان د خلکو پاکل خبری کم حقوق ستوائی، حق دی تعلیم، حق دی آزادی او دی مشروع حقوقونه برخوردار پاتی که دل دی طالبان و تجربه، تریخ تجربه افغانستان خلکو سردی او دا اساسی حقوق دی افغانستان د خلکو تر پشولاندی شویده شوی بو دی طالبان و دی حکومت پا وقت کی او دا دی یو کس، یو دلد و دلی مسئله نده، داده طول افغانستان مسئله ده هر چرت در افغانستان تا چه تاسو ورشه خلق در افغانستان تعلیم تا لیوال دی والی چه در غوی اولادونه تعلیم بولری پا جامعه که شزی او نارینه خپل ونده بولری او در حقق اسلامی شرعی او بشری حقوق سخه بهرمند وی و گلی در افغانستان دغه مسئله ده د واک مسئله بیا جلا خبره ده که د سولې پروسه یو ځای ته ورسیږي چې طالبان ترهګرو ګروپونو سره خپل رابطه خلاص کړي او توپک پرېږدي او وغواړي چې په سیاسي پروسه شامل شي بیا هغه وخت د واک مسئله رامنځته کیږي په د اوسنۍ حالت هغه وخت بیا تاسې ومنئ ورسره خبرو ته به کښېني د واک پر ویش باندې هغه وخت بیا د واک ویش مسئله بلا ارخه اخلی مجاو تاسو ده دست یه مسئله پاکل خبری که او چه اوز نخه نشانه نشته نو پا ده اوسانه مرحله ده افغانستان ده خلق و ده حقوق و مسئله ده چه هیچ سوک هم حق نلری چه وربندی معامله وکی منن رکتر سب دینی تاسو تا شاید پا دیسترگ وگوری چه گوه که تاسی تردیر بریده د شمالي ټلوالي استازي توپ کوي یو تعداد خلک وایي که مثلا موږ ډاکټر صاحب عبدالله باندې اعتماد وکړو رایه ورکړو ولسمشر سي ویره به مو دایي چې یوه جناح سیاسي جناح چې په افغانستان کې سابقه لري هغه به واکمنه سي دغسې اندېښنو ته ستاسې ځواب څه شی دی څومره ملي شموله پالیسي لري او څه تاسې یو خو دا ده چې څرنګه تبلیغات کېږي یا اتهامات کېږي په هغه باندې زه خبرې نه کوم مقاومت دوره په دې کې زه شک نه لرم چې هغه د ویاړ وړ یو دوره و د افغانستان او یو مرحله د تاریخ د افغانستان و لکه چې د جهاد مرحله یو سپیسلی افتخار د افغانستان خلکو ته دی او د شمال یا جنوب یا شرق یا غرب پورې تللي مسئله نه ده دا د ټول افغانانو مشترک افتخار ده او زه هم په دغه دوه افتخاراتو د افغانستان د خلکو کې شریک پاتې شویم او شریک ځان شریک بولم او افتخار هم کوم ورباندې اوس جګړه د چا او چا ترمنځ ده د یوې خاصه طالبان د بلې خاصه د افغانستان خلکو اوس بیا یو بله بهانه شته چې دلته بهرنۍ ځواکونه شتون لري هغه وخت خو بهرنۍ ځواکونه هم شتون نه درلود هغه وخت شمال دا جګړه د شمال او جنوب ترمنځ نه و هغه وخت هم نیمایي د افغانستان د ترهګرو ګروپونو تر واک لاندې و د اسامه بن لادن نه نیولې تر ټول ترهګریز ډلې چې د شاوخوا د
نلی سخر آغالی و دا تیر و دکتر سب راتلون که پاره که مثلا ما بیرت دخبال پشتانی پیو دول با انتقرار رومه چی که تاس تا خلق اعتمادو که رای در که ولس مشر سی آیا تاس با یواز در شمالی تلوالی در گرت و استازی تو با که که یا بدلون بخلق و تور سرگند که و بشه استاسی در افغانستان ولس مشری هست نه در ایوی سیاسی دلی استازی تو اول خوی او دل در شمالی تلوال پنامه زنه پیشنم که بیا وقت و در افغانستان اسلامی دولت و یا متحد جبهه و دانوم هم دبل چانه آقا شویده دبل خوانه ای خودل شویدی در مقامت پر گروپونو او حالا تا بیا در مشرقی در جنوبی خواهی در افغانستان خلق پر مقامت که شریک و دو طول افغانستان نمایندگی پکی گیدل آقا خو بیا در تاریخ مساله ده رازو چی دی افغانستان دی ولسمشری زما برنامه یو ملی برنامه و ملی برنامه دی دسته نده شویده چی ما خپل دریز بدل کرده لاول موج افغانستان پنامه خپل مبارزه شروع کرده و او دغه مبارزه تا دوام بر کرده او افغانستان موج واحد افغانستان بولو در شمالی و جنوبی بکی نشته او در افغانستان خلق و طول و تپیو استرگ بورو او افغانانی بولو او ویش طول افغانان در مساوی حقوق و نبرخوردار و سیگی او پتیر انتخابات که هم در افغانستان خلق و زمان ملاتن کلی و پر طول خواهوی در افغانستان نپیو زای او در اغا وقت نرا پدی خواه هم موج الحمدلله پدیر پراخ بنسد خپل سیاسی فعالیتونو تا دوام برکرده او اوس هم ززان افغان بولم مسلمان بولم او در افغانستان نمایندگی کوم او زموش برنامه پرگرامونو هم افغانستان شمول برنامه دی شما زیادی از خواننده های صفحه فیسبوک صدای امریکا هم و شما سوالات نوشتن صدها سوال است ما میشه ما نمیتونیم به حضور شما ارائه کنیم از اون جمله سه سوال میگیریم شما محمد رحیمی پرسیدن که عطا محمد نور والی بلخ با شما ارادتمندی خاص دارن اگر شما برنده انتخابات رئیس جمهوری شین چی مقام را بر از اون خواهد دادین؟ جناب عطا محمد نور والی صاحب ولایت بلخ دوست بسیار قدیمی هستند و دوست بسیار گرامی می هستند و از جمله والی های موفق افغانستان هستند و البته به تصمیم از اونام تعلق داره که در حکومت آینده در چی سمت می خواهند نقش داشته باشند اما تعهد ما به سپردن کار به اهلش است که در این همه دوستای ما متفق القول هستند و استاد عطا محمد نور بایس یک والی موفق دستاوردهای بسیار خوبی داره که نمونه است در همه افغانستان و یک مدیر فعال و یک شخصیت است که تعداد زیادی از مردم به حیثیت رهبری به اونا نگاه میکنن و در پروسه سیاسی افغانستان و در آوردن صلح و ثبات در همه مراحل نقش سازنده داشته پست خاص را بر از اونا مد نظر نگرفتین هجالتن این مسئله تقسیم کرسی ها بین ما هیچ وقت مطرح نبوده و بیشتر تعهد به آرمان ها و ارزش های مشترک بوده که او ارزش به مراتب بالاتر از چوکی و پست است بله. حبیب الله حیدری پرسیدن که در اواخر جنرال صاحب دوستون بر شما اتهامات را وارد ساختن گویا که مبنی بر تجزیه افغانستان اما در پاسخ به او شما یک نحو خاموشی اختیار کردین آیا خاموش بودین یا دلیل دیگه از دکتر صاحب خب اتهام از جایی آمده که متاسفانه در مورد امو محلی که اتهام از جا صادر شده سر و صدای بسیار زیاده هست مسائل بسیار زیاده مطرح است به او خاطر این مسئله را جدی نگرفتیم که هیچ وقتی هم مردم افغانستان این مسئله را جدی نمیگیرند. یک اتهام است که برچسب نداره و مورد قبول مردم نیست ما در طول دوران مبارزات خود به خاطر حفظ سلامت افغانستان قربانی دادیم بزرگترین شخصیت های مادری را قربان شده و هیچ وقت هم اجازه تجزیه را هم به هیچ کسی حتی به کسایی که صدای تجزیه را در گذشته ها بلند کرده بودند نخواد دادیم ای تعهد که ما با خدا و با مردم خود داریم
و افغانستان و سلامت افغانستان سلامت وجود خود می دانیم. تشکر. سوال آخر از فیسبوک احسان از شما پرسیدن و گفتن که در گذشته های نچند دور در دهه 90 احزاب جمعیت اسلامی، حزب اسلامی و وحدت اسلامی در کابل درگیر شدند و در نتیجه درگیری ها شمار زیاد از شهروندان کابل کشته شدند، هزاران تن، و شما مجموعه انتخاباتی شما از هر سه حزب است. به نحوی آیا فکر کردین که از مردم کابل پوزش بخواین به خاطر اون چیزی که در دهه 90 اتفاق افتاد، بل اثر منازعات مسلحانه که بین احزاب شما بود؟ در رابطه به شروع جنگ که از کجا آغاز شد، مردم افغانستان گواه هست و کی آغازگر جنگ در کابل بود، بعد که شکل پیچیده تر را گرفت او هم واضح است به مردم افغانستان. و در این رابطه من یقین دارم که مردم افغانستان نیره نمیخواین که خدا نخواسته بازم تجربه های تلخی گذشته تکرار شوه. او یه خاطری تلخی برای همه مردم افغانستان بوده و مردم افغانستان در روز رنج دیدن، اما در این زمان مردم افغانستان قضاوت هم دارند که در مورد حوادث همه او را از دید بسیار کوچکی اتهام زدن و اتهام بستن نبیبینند. متاسفانه جز مشکلاتی بوده که همه از او رنج بردیم. یعنی بالاخره پوزش خواهی اصلا در تیم شما مطرح نیست، درست؟ به خاطر فجایعی که اتفاق افتاد، هزاران تن کشته شد، بالاخره یک کسی باید معذرت از مردم بخواهد. آیا هیچ معذرتی باید در میان نباشه به نظر شما؟ در جایی که مسئله واضح باشه و اشتباهی صورت گرفته باشه، خدا نخواسته جنایتی صورت گرفته باشه، باید حتما معذرت خواهی هم شود. و در جایی که مسائل به مراتب پیچیده تر از او چیزی باشه که اظهارات در موردش صورت میگیره یا مربوط به اتهام و این مسائل باشه، در او صورت باز به مو ترتیب باید برخورد شد. تشکر. دکتر صاحب، نظام پارلمانی صدارتی که شما از او حمایت کردین و گفتین که در چوکات قانون اساسی افغانستان بر مشوره مردم نظام میخواین که به پارلمانی صدارتی تغییر بدین، یکم توضیح بدین چی خوبی های خود در این نظام بود که نظام فعلی ارائه نکرده و اون نظام به مردم افغانستان خود برمغان آورد؟ من خدمت شما بگویم که نظام ریاستی هم، نظام ریاستی موجود هم، نمونه هایش یا تعداد کمی از نمونه هایش در دنیا وجود داره. البته در روز باز مسئله تفکیک قوای ثلاثه بسیار جدی مراعات شده در قانون و نمونه موفق بوده، اما اکثریت نظام های دموکراسی در دنیا نظام های صدارتی پارلمانی است و آنچه را که ما به ایسی برنامه سیاسی خود مطرح کردیم او مربوط به تصمیم مردم افغانستان میشه و ما از دید خود این نظام به خاطر پاسخگو بودن حکومت، به خاطر مشارکت ملی به شکل بهتر، به خاطر ای که رسیدگی شوه به خواستهای مردم و حکومت حسابده باشد در برابر مردم مناسب میدانیم. البته لازمی از این یک قسمت اصلاحات دیگه هم هست. قانون انتخابات افغانستان باید تعدیل شوه و در او تغییرات بیه. فعلا احزاب سیاسی نقش نداره در سیستم انتخاباتی افغانستان. ما خواستار یک سیستم مختلطی که در اوج احزاب سیاسی هم نقش داشته باشن هستیم، که در اون صورت میتونه که دموکراسی در افغانستان قوام پیدا کنه و بالاخره ما بریم به طرف ثبات سیاسی در کشور. بخش صدارتی را کمک توضیح بدین به مفهوم بودن یک صدر اعظم در پهلوی رئیس جمهور خود بود و می منوال هست یا چیزی دیگه است؟ خب مدل های مختلفش وجود داره، اما یک مدلش هم است که صدر اعظم از پارلمان رأی اعتماد میگیره و اون چیزی که شما پیشنهاد کردید. شما یک سیاستمدار زیرک هستین، مسائل افغانستان به خوبی آگاه هستین. پیتر گالبرت نماینده، معاون نماینده سرمنشی ملل متحد در افغانستان هم از تقلب در انتخابات و از امکان برکناری رئیس جمهور صحبت کرده بود و رابرت گیتس هم که وزیر دفاع پیشین آمریکا بود است، تلاش های هولبروک بر برکناری رئیس جمهور کرزای صحبت کرده بود و شما هم به نحو اذعان داشتین که هولبروک یک
یک بار بر شما گفته بود که اگر دور دوی انتخابات میان شما و اشرف غنی باشه و با هم کار کرده میتونین یا نه، آیا به این تصور نافتادین که امریکایی ها داره در انتخابات افغانستان دست میزنه و یک نحوی برای شما پیشنهاد میکنه که با یک نامزد دیگه کار بکنین، پس سرنوشت رئیس جمهور چی میشه؟ ما بایش یک کسی در عرصه سیاست میخوایم قضایه رو بسیار واضح ببینم. حتما پشت یک جمله یک پلان و یک برنامه است، ما به او شکل نمیبینم. امیر هم اینطور فکر میکنم که شاید او فکر میکردن که آقای دکتر صاحب اشرف غنی رای بیشتر داره در افغانستان، ای که اینا انتخابات ایتور دیزاین کرده باشن که ایره ببرن به دور دوم، من ایره باور ندارم. یعنی به نحوی امریکایی ها طرفدار آقای اشرف غنی بودن به نظر شما؟ من به هیچ صورت وارد ازی مسئله نمیشم. آیا امریکا بیطرف بود به نظر شما؟ من خدمت شما میگم که مرحله اول انتخابات امریکا خواست که بیطرفی خود ثابت بسازه، به همون نسبت با کاندیدای مطرح در تلویزیون ظاهر شدند، کنفرانس های مطبوعاتی مشترک صورت گرفت و این کمک کرد به این که نشان بده که ایالات متحده آمریکا از یک کاندید حمایت نمیکنه. و آقای کرزی هم که طعم حمایت همه جانبی ایالات متحده آمریکا و جامعه بین المللی را در انتخابات قبل از او چشیده بود، همچنین انتظار را نداشت از ایالات متحده آمریکا که اینا بی‌طرف باقی بمانند. فقط بی‌طرف باقی ماندن نشانه مداخله تلقی کردن. در مراحل بعدی یک بار یک مداخله صورت گرفت که او در روز آخر اعلان نتایج انتخابات بود. او در موقعی بود که آقای کرزی اوزار بسیار متشنج نشان داد و بسیار ناراحتی نشان داد و در او وقت آقای سناتور جان کری آمدن به کابل، در کابل بودن و در مجلس این مسائل یاد شد و در همون مجلس این مسائل مطرح شد و تعداد از صندوق هایی که گفته می شد که باید قرنطین باشه ایالات متحده امریکا و نماینده ملل متحد قبول کردند که صندوق ها دوباره حساب شود. اما بود که رأی آقای کرزی از 46.5 به 49.5 رسید که بعد این نتایج کمیسیون شکایت انتخاباتی قبول نکرد، نپذیرفت. خوشبختانه در زمان یک کمیسیون شکایت انتخاباتی یا سم شکایت مستقل وجود داشت، با وجودی که تقلب صورت گرفته بود یک قسمت زیادی از تقلب افشا شد در اون زمان. برمیگردیم به بحث‌های سیاسی روز. موافقتنامه امنیتی دو جانبه میان افغانستان و ایالات متحده آمریکا سر زبان هاست، تمام مردم در افغانستان روی این بحث میکنن. از دید شما دکتر صاحب میخوام یک موضوع اول اگر تاییدش از شما بگیرم، موافقتنامه حضور نیروهای آمریکایی در افغانستان یا سوفا در سال 2003 را شما امضا کردین با جانب آمریکا؟ موافقتنامه سوفا بین افغانستان و ایالات متحده آمریکا امضا نشده. موافقتنامه همکاری های تکنیکی امضا شده. دو موافقتنامه در گذشته به امضا رسیده بود. یکی موافقتنامه بود که با ایسف که او در مورد حضورشان در کابل بود و یکی هم یک موافقتنامه تکنیکی بین ایالات متحده آمریکا که بعد از فیصله دولت افغانستان نامه به ایالات متحده آمریکا داده شد و از طرف وزارت خارجه افغانستان و در اوج جزئیات امی موافقتنامه نظامی تکنیکی که MTA نامیدمش، خلاصش MTA است، در او درج بود. او موافقتنامه MTA با ای بی ای سه که حالا میگن چی تفاوتهای داره؟ کدامش به نظر شما بهتر است؟ بی ای سی بسیار روی جزئیات مسئله رفتن و خوب کار شده سرش و اون موافقتنامه بسیار کلی بود. اما از لحاظ محتوا دو مسئله ای که جنجال برانگیز بود و گاهی هم تبلیغاتی بسیار سرش صحبت شد، مسئله عملیات ها، اجرای عملیات ها و که در اون مسئله عملیات های شبانه بود و مسئله صلاحیت قضایی، کدام فرق بین اون موافقتنامه و این موافقتنامه نیست به هیچ صورت. یعنی در اون زمانم مسئله همی بود که اگر جرمی صورت میگیره توسط خود امریکا اونا محاکمه میشن عسکرشان. امروز هم این مسئله به حال خود باقی مانده.
و در رابطه به عملیات ها هم که یک تأکیدی شده که به صورت بسیار استثنایی عملیات ها صورت میگیره، اما بالاخره اون مسئله وجود داره. دکتر صاحب، از رابط خود با ایران بر ما چی گفته میتونین؟ شاید نزدی یک تعداده ها نگرانی هایی باشه که چون در دوران مقاومت جمهوری اسلامی ایران با سران جبهه مقاومت رابط نزدیک داشتن، حال هم شاید اعمال نفوذ بکنن. چیزی قابل نگرانی وجود داره یا قابل ازی که شما توضیح بدین؟ رابطه نزدیک با کشورها من هیچ وقتی را به ضرر یک کشور نمی دانم، و در دوران مقاومت جمهوری اسلامی ایران اسامیان اصلی مقاومت بود، همینطور که چند کشور دیگر در حمایت از مقاومت قرار داشتند. امروز از عین مقاومت حدود 50 کشور حمایت میکنه. در اون زمان ایالات متحده امریکا کمکی به مقاومت نکرده بود، بسیار محدود یک رابطه وجود داشت. امروز رابطه افغانستان الحمدلله گسترده شده، و وجود او رابطه در اون زمان هم تنها با یک کشور نبود. اگر شما چون اشاره کردین به خاطرات در مورد وقایع گذشته افغانستان، کتاب هایی که نوشته شده در این رابطه مطالعه کنین، از جمله کتاب آقای جیمز دابنز که نوشتن، ما رابطه وسیع هم داشتیم، اما یک فقط محدود دو سه کشور در حمایت قرار داشتن، که البته این رابطه وسیع کمک کرد که ما بتانیم در کنفرانس بن نقش اساسی را داشته باشیم و زمین ساز پروسی سیاسی باشیم، و امروز هم ما خواستار رابطه بد با هیچ کشور در همسایگی افغانستان نیستیم، و رابطی در محدودی رابطی همسایگی را با همه همسایگی نیکه با همه همسایه افغانستان ترجیح میتیم، و یک امتیاز است که رابطه خوب داشته باشیم، نه یک تاوان. به اصطلاح بحث شما در مناظره تلویزیون یک پیرامون خط دیورن معزله طویل میان افغانستان و پاکستان سر صداهای را در شبکه‌های اجتماعی داشت، در فیسبوک به ویژه. یک تعداد با تبصره‌های شما موافق نبودن، یک تعداد هم بودن. موقف شما اگر بخواید کمی بیشتر توضیح بدین در این معزل ملی که افغانستان با پاکستان داره چی است؟ در یک مسئله وجود داره مشکی نداره، اما اگر ایره بخواییم که سبب جنگ و تشنج و بحران در منطقه بسازیم این معزله را، من موافق از این مسئله هم نیستم. و در عرصه‌ای که یک مسئله مشکلی وجود داره که در آینده نزدیک هم قابل حل نیست، چرا ما راهی را جستجو نکنیم که اعتماد سازی صورت بگیره، روابط بهتر شوه، تا مشکلی را که ما با او مواجه هستیم که مشکل تروریسم است و مشکل ما تنها نیست و مشکل منطقه است و همه را صدمه میزنه و آسیب میزنه، با این مقابله صورت بگیره و فرصت هایی را که افغانستان داره از او خوب استفاده شوه، یا منطقه داره از او خوب استفاده شوه. شما هم توقع نخواد داشته باشین که در همچین یک مسئله ما ابراز نظر کنیم و بعد همه بگویم که به به بهترین نظر همیست. نظرات وجود داره، اما منافع کشور خود، منافع ملی را در ابراز نظر یا در پالیسی و برنامه ها در نظر میگیریم و یک تداوم، یک روح تداوم شما در نظرات ما میبینین در آنچه که مبتنی بر منافع ملی ما نزد خود پالیسی ها تعریف کردیم. دکتر صاحب، در واپسی این دقایق از این مصاحبه میخوایم ازتان در مورد رقیب اصلی تان در میان ده نامزدگی انتخابات رئیس جمهوری بپرسم. کی فکر میکنین که رقیب اصلی شماست؟ من احترام دارم به همه کاندیدان محترم یا نامزدان انتخابات رئیس جمهوری. رقیب اصلی تقلب، رقیب دوم البته و هم تقلب. و سوال آخری در مورد عزیز دکتر صاحب، یک تعداد هم در مورد روز بعد از انتخابات رئیس جمهوری اظهار نگرانی کردند که گویا هرج و مرج شاید گریبانگیری افغانستان شود. اگر احتمال به این باشه که شما برنده انتخابات نیستین و نهادهای مسئول که کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان است اعلان بکنه که شما بازنده هستین، هوادارانتان آیا به ثبات و آرامش دعوت خواهد کردین؟ آیا از
جلبگیری از یک هرج و مرجی که به زیان افغانستان باشه اطمینان میدین؟ مربوط به ایست که زیان افغانستان چرا و تعریف میکنین؟ نتیجه یک انتخابات شفاف و عادلانه را میپذیریم و قطعا میپذیریم. هیچ نوع تشویشی باید هیچ کس در این رابطه نداشته باشه و هیچ نوع شک و شبهی هم هیچ کس نباید داشته باشه که نتیجه یک انتخابات تقلب آمیز به زیان افغانستان است. حتما به زیان افغانستان است و زیان افغانستان نمیپذیریم که چیزی را که به زیان افغانستان باشه. مسئله شخصی در این رابطه مطرح نیست. نباید تقلب سرنوشت کشور را تعیین کنه، رقم بزنه. نتیجه یک انتخابات تقلب آمیز 5 سال گذشته یک قسمت بیشتر فرصت های افغانستان از دست رفت. تکرار ازی بر افغانستان بسیار زیان آور است و در این قسمت هم عزم و اراده و تصمیم ما کاملا واضح است.